سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. توی این ویدیو میخوام در مورد روش‌های خودآموزی که میتونید ازش استفاده کنید تا زبان انگلیسیتون رو تقویت بکنید صحبت بکنم، ولی میتونید اینو مثلا توی زبان دیگه‌ای هم استفاده کنید. ولی خب بیشتر منابعی که معرفی میکنم یا مثلا روش‌هایی که میگم مختص انگلیسی، حالا باید ببینید که مثلا اون زبان مقصدتون که دارید یادش میگیرید مثلا میخواید چه ریسورس هایی وجود داره، چه منابعی وجود داره، کتابا و ویدیوها و پادکست ها و این چیزا، و در مورد چیزایی که برای من بیشتر مفید بوده و برای من بیشتر جواب داده میخوام صحبت بکنم و روشی که احتمالاً براتون جذابیت داشته باشه که بتونید به صورت مداوم اینو مثلا روزانه انجام بدید. روش‌ها خیلی متنوع، قطعاً من همه‌شو در طول روز انجام نمیدم، هر چند وقت بار یکیشو مثلا انتخاب میکنم، ولی مثلا یه چیزی مثل مرور کردن، ریویو کردن چیزایی که تا الان یاد گرفتم یه چیزیه که تقریبا روزانه است، من تقریبا هر روز انجامش میدم. به جز ریویو کردن و دوره کردن بقیه چیزا رو مثلا هر چند وقت یه بار انجام میدم، مثلا چیزایی مثل گوش دادن به پادکست و مثلا کتاب خوندن و این چیزا. خب اول از همه این که تد تاک زیاد ببینید. تد تاک ها خیلی موضوعات مختلفی دارن، بیشترشون مثلا یه حالت دانستنی طور دارن، کلمات زیادی استفاده میکنن و مردم از سراسر جهان میان اونجا صحبت میکنن و اینجوریه که من خیلی با یه سری ارتباط برقرار میکنم، با یه سری ارتباط برقرار نمیکنم و قاعدتا کلی موضوع مختلف هست، مثلا در مورد روانشناسی، در مورد دیزاین، در مورد چیزهای مختلف میتونید داخلش بگردید پیدا کنید. من از توی خود یوتیوبش نگاه میکنم. شما میتونید برید تو سایتش، بعد تو سایتش که برید مثلا دیسکریپشن داره، دقیقاً همون در واقع متنی که داره میگه رو همون لحظه همون موقع براتون یا کلا به صورت کلی، حالا اینش دقیقاً یادم نیست، به صورت کلی بهتون نمایش میده، یا اینکه دقیقاً همون تیکایی که داره مثلا ویدیو میخونه رو همزمان داره باهاش میخونه. حالا اگرم مثلا نخواستید تو سایتش برید، داخل یوتیوب هم که برید خیلیاشون زیرنویس انگلیسیشون از اینا نیستش که اتوماتیکه، ایناست که خودشون گذاشتن. برای همین یه زیرنویس خیلی شسته رفته تمیزیه که میتونید استفاده کنید و مثلا من پیشنهاد میدم بار اول که دارید اون ویدیو رو نگاه میکنید دنبال موضوعش باشید، بعد مثلا زیرنویسش هم خاموش بکنید، کامل گوشش بدید و بعد برید سراغ این که حالا زیرنویس انگلیسیش رو فعال کنید، ببینید که حالا چه مثلا کلماتی داشت و شما متوجه نشدید و در نهایت مثلا برید ببینید که میتونید زیرنویس انگلیسیش رو فعال بکنید، یا اینکه نه صرفا در همین حد که ببینید کلماتی که مثلا بلد نبودین رو برید پیدا کنید تو دیکشنری بگردین کافیه. حالا سری تد تاک هستن خیلی سختن، خیلی زیادی توشون هم اصطلاح به کار برده، هم کلماتش زیاده، هم گرامرش سخته. به نظرم با سطح خودتون شروع کنید، یعنی مثلا یه ویدیو رو رندوم پلی کنید با اون موضوعی که دوست دارید و بعد مثلا ببینید که چقدرش رو میتونید متوجه بشید و چقدرش براتون اوکیه. من معمولا چون یه ویدیو رو انتخاب میکنم، تاکایی که دوست داشتم، مثلا تا الان مثلا 4-5 تا یه چند تا محبوب داشتم، اینجوری ریویوشون کردم و مثلا کلماتشون نوشتم و حالا معنیشون نوشتم و اینها. البته قسمت ریویو و اینکه چجوری بنویسیم بیشتر توضیح میدم این رو که اگه بخواید خلاصه برداری کنید چجوری میتونید این کار بهتر انجام بدید. روش بعدی یادگیری با سریال یا فیلمه. اینم تقریبا به همون روش اگه انجام بدید خیلی بهتره، ولی خیلی ایدئاله. یعنی چی؟ یعنی اینکه زیرنویس نداشته باشه، مثلا اپیزود اول رو ببینید، بعد زیرنویس انگلیسی، بعد مثلا اگه متوجه نشدید فارسی. اما حالا روشی که من میرم شاید خیلی اصولی نباشه و این روشی که گفتم معمولا دبیرای زبان بیشتر پیشنهادش میکنن. من خودم خیلی پیگیر این نیستم و خیلی هم به این روش علاقه ندارم حقیقتشو بخوام. خودم کاری که میکنم اینه که از اول زیرنویس انگلیسیش فعاله و همون لحظه تو دیکشنری سرچ میکنم که مثلا چه کلماتی وجود داره و اینا. ولی یه چیزی که هست، خیلی ممکنه زیرنویس پیدا کردن سخت باشه براتون، هماهنگ باشه، سخته که مثلا همون زبان انگلیسیش بخوره به اون زیرنویس، ممکنه یکم عقب جلویی داشته باشه. برای همین اگر بخواید مثلا استفاده کنید از یه اپی که مثلا خوب باشه تو این داستان، من برای آیفون و کلا آی او اس و مک و اینا میشناسم اپ اینفاس، خیلی خوبه. حالا اگر اسمشو درست بگم، این اپ میاد تو قسمت ساب تایتلش که برید و مثلا بزنید get more، میتونید زبان که مثلا میخواید به اون زبان زیرنویس رو نگاه بکنید و انتخاب کنید. مثلا من یه وقتی میزدم کره‌ای، یه وقتی دوره بشه برام، حالا فیلم هر زبانی که بود این زیرنویس کره‌ایشو معمولا داشت، یعنی تا الان فیلمی پلی نکردم که نداشته باشدش. زیرنویس انگلیسیشو انتخاب بکنید، براتون چند تا کلا لیست میکنه که میتونید از اینا استفاده کنید، همون لحظه اتوماتیک خودش اد میکنه. فقط ممکنه
به VPN نیاز داشته باشه. من معمولا بدون VPN برام جواب بوده، ولی احتمالش هست اگه براتون صفحش نیومد حتما باید VPNتون رو روشن کنید. روش بعدی یادگیری با کتابه. حالا یعنی منظورم کتاب مثلا رمان، کتابای با موضوعات مختلف، نه کتابای آکادمیک نه. یعنی من نمیخوام مثلا اینجا بهتون کالوکیشن یوز و این چیزا پیشنهاد بدم، چون خیلی خوشگن، خیلی نچسبن، به صورت عادی آدم نمیره سمتشون و اینجوریه که حتما باید یه اجباری سرش باشه که مثلا تو بری اونو بخونی. بعد این که حالا چقدر یاد بمونه بعدن و چقدر بعدن ازش استفاده کنی، این احتمالش خیلی کمه، چون معمولا با فیلم و پادکست و کتاب آدم بیشتر یه سری چیزا تو ذهنش میمونه، چیزایی که بهش علاقه داره تو ذهنش بیشتر بولد میشه، چون توی موقعیت خاصی استفاده کرده و توی موقعیت خاصی خونده. پیشنهادی که من میکنم اینه که تلاش کنید توی سطح خودتون کتاب داستان، مثلا کتاب داستانی یا کتابایی که موضوعشو باز دوست دارید رو انتخاب کنید. این که از کجا بفهمید که حالا مثلا متناسب با سطحتون هست یا نه، میتونید سایت های مختلف هستن که حالا تعیین سطح میکنن و یه مبلغی هم دریافت میکنن. فکر کنم خود دولینگو هم داشته باشه، نمیدونم، مطمئن نیستم. حدودی فکر میکنم بدونید سطحتون تقریبا چیه، مثلا سطح وکب و اینا رو میتونید بسنجید. ولی چیزی که الان تو ذهنم میاد، آکادمی یلدا اگه سرچ کنید، یلدا انگلیش، حالا باز اینم میذارم توی کپشن، بهش مراجعه کنید، اونجا تعیین سطح میکنن. با تعیین سطح کردن میتونید بفهمید که اوکی مثلا من الان میتونم هم این دوره‌شو شرکت کنم، دوره‌اش هم واقعا خیلی خوبه، حالا تبلیغ نیست ولی کلا چون یه دوره گذروندم خیلی دوره خوبی بود. ولی از اونجایی که نمیخواید آکادمیک بگذرونید و مثلا همینجوری صرف اینکه به صورت روزانه تمرین کنید، میتونید اونجا تعیین سطح بکنید، تقریبا سطحتون متوجه بشید، بعد سرچ کنید ببینید متناسب با اون سطح، مثلا اگر B1 یا مثلا B2 سطحتونه یا مثلا یه چیزی بین این دو تاست، چه کتابایی میتونید بخونید، چه کتابایی مثلا حتی از چت جی پی تی هم میتونید حتما بپرسید. این کارو بکنید، واقعا کمکتون میکنه که مثلا به چت جی پی تی بگید من ژانر فانتزی، ژانر مثلا عاشقانه اینا خیلی دوست دارم کتاب بخونم، سطح انگلیسی من مثلا B1، ببینید چند تا کتاب پیشنهاد بده. بعد مثلا کتابایی که بهتون میگه رو لیست بکنید، برید سرچش بکنید تو گودریز، مثلا یکم ریویو ها رو بخونید که مثلا چی جوریه کتاب رو، آیا مثلا ریت بالایی داره، قشنگ، دوست داشتن مردم، خلاصه‌شو یکم بخونید ببینید باش میتونید ارتباط برقرار کنید یا نه، و در نهایت مثلا میتونید بخونیدش. حالا من یه توصیه دیگه هم که بکنم قبل از اینکه کتاب رو شروع کنید، یعنی اگر این مراحل رو طی کردید و کتاب رو میخواید آغاز کنید، من پیشنهادم به شما اینه که حتما برید خلاصه‌شو یکم بخونید، یعنی خلاصه‌ای که در مورد کاراکترها و فضای داستان بهتون یه در واقع متنی که حالا میتونید از چت جی پی تی کمک بگیرید تو این داستان، مثلا یه صفحه بهتون بده که تقریبا در جریانش قرار بگیرید، چون معمولا آغاز کتابا خیلی سخته، حالا هم چه فارسی چه انگلیسیش آدم یادش میره، چون تو فضای داستان نیست، هی باید اسامی رو به خاطر بسپره، نمیدونم فلانی فلان کاره بود، فلانی این کارو میکرد. من خودم چون سختمه و معمولا سر این قضیه ممکنه که کتاب نخونم، این کارو میکنم که برام راحت تر بشه. خب و با انجام دادن این کار دیگه شما خیلی مثلا اینجوری نیستید که خب الان چه اتفاقی افتاد، درگیر جزئیات مثلا بی اهمیت نمیشید، در این حده که خب میدونید که فلانی فلان کار میکنید، حتی میتونید یه جایی حدس بزنید که مثلا کلمه داره در مورد این صحبت میکنه، یعنی کلماتی که نمیدونیدم میتونید حدسش بزنید. برای خود من خیلی پیش اومده که این اتفاق به هم کمک کرده که کلمات یا مثلا اصطلاحات رو پیش بینی کنم که مثلا معنیشون چی میتونه باشه. خلاصه با این کار میتونید خیلی راحت تر کتابو بخونید. من این کارو کردم. البته که این که حالا مثلا روش اصولیش اینه که آقا شما متناسب با لولتون کتاب بخرید، من واقعا این کار نکردم. هر چی کتاب خوشم اومد و خریدم و اینجوری شد که خب خیلیش به سطح من نمیخوره، دارم هی آروم آروم تلاش میکنم بخونم و کار یه مقدار غیر اصولیه، ولی خب شما سعی کنید اصولی پیش برید. بخوام از تجربه‌ام بهتون بگم، این کتابو تقریبا یه سال پیش شروع کردم به خوندن، تقریبا 100 صفحه‌شو خوندم و چون خیلی موضوعش برام جذاب بود اینجوری شدم که خب اوکی بیا امسال ادامهش بدیم. برای همین من دوباره مثلا از امسال شروع کردم و الان همونطور که می‌بینید تقریبا وسطاشم و اینجوریه که خیلی چون دوست داشتم ببینم چی میشه، این کتاب سطح من نیست، یعنی خیلی بالاتره. بعد من تا 100 صفحه اول واقعا خیلی متوجه نمیشدم، هی دیکشنری دم دستم بود، هی سرچ میکردم. خیلی دهنتون صاف میشه اگه میخواید کتابی که دوست دارید و هر قیمتی که شده بخونید، ولی
خیلی وکبتون تقویت میشه، به خصوص یه سری کلمات خیلی تکرار میشه و مثلا من الان اینجای داستان که رسیدم مثلا وسطاشه اینجوریه که خیلی راحت تر شده، چون من یه سری کلمات کلا بلد نبودم و یه سری کلمات هی تکرار شدن، در نهایت بلدشون شدم و چون داستان رو میفهمیدم الان دیگه مثلا روی یه غلطکی افتادم که متوجه میشم داستان در مورد چیه، کاراکترها رو میشناسم، اینجوریه که فهمش خیلی برای من راحت تر شد. من حتما پیشنهاد میکنم که پس یه خلاصه بخونید که مثلا دهنتون صاف نشه، چون من این کارو نکردم و مثلا از دوستم پرسیدم که این کتابو خونده بود، خیلی چون با دقت و جزئیاتش خونده بود، من از اون مثلا پرسیدم که آقا اینجا چیه، چه اتفاقی داره میفته. برای همین پیشنهاد میکنم که حتما سطح خودتون رو پیدا کنید، ببینید که با توجه به سطح خودتون چی کار میتونید بکنید که مثل من بیچاره نشید و همین بود دیگه. خب مرحله بعد از این که حالا کتابتون رو پیدا کردید، دارید میخونید و میخواید یکم ازش یاد بگیرید، اینجوریه که اون تیکه هایی که احساس میکنید کلا نمیفهمید یه خط بکشید، یعنی مثلا یه مدل با یه حالا یه هایلایتی یا دورش خط بکشید یا زیرش خط بکشید، هر مدلی که انجام میدید. یه مدل کلمات هم هستن که کلا متوجهشون ممکنه بشید، یعنی توی متن احساس میکنید که میتونید معنیشو خیلی راحت تر حدس بزنید یا تقریبا معنیشو میگیرید، ولی اینجوریه که مثلا باز اینجوری نیستش که مثلا کلا باهاش احساس ناآشنایی بکنید. خب اینا رو مثلا یه مدل دیگه میتونید خط بکشید، صرف این که بدونید چه کلماتی رو مثلا دارید میشناسید میفهمید و چه کلماتی کاملا براتون جدیده و اصلا هیچ ایده‌ای ندارید که چه معنی میتونه داشته باشه. بعد از این حالا بیاید توی دفترتون اون کلماتی که خیلی براتون ناآشنا بودن و 5 تاشو انتخاب کنید. مثلا ممکنه توی صفحه واقعا 5 تا باشه، نمیدونم هر مدلی که هست اون 5 تا کلمه ای رو به نظر من انتخاب بکنید، اینم باز یه تجربه بوده که معنیشون براتون جذاب بوده. خب مثلا من حسرت رو به انگلیسی نمیدونستم، توی اون کتابه که سرچ کردم دیدم که این معنی حسرت میده، بعد به خودم گفتم چه جالب. یا مثلا معنی غبطه، اینا چیزاییه که مثلا ما تو انگلیسی خیلی نمیدونیم چیان، ممکنه ندونیم چیان، ولی خیلی برامون جذابه که اینو استفاده کنیم و مثلا تو مکالماتمون اینا رو بگیم. چیزی که براتون جذابیت داره، چیزی که ممکنه به دغدغه‌تون مربوط باشه، چیزی که ممکنه اصلا به کارتون مربوط باشه، یه چیزی که احساس میکنید بعداً زیاد استفاده خواهید کرد، به نظرم اون انتخاب بکنید و بنویسید توی دفترتون. خب حالا از اینجا به بعد وارد فاز این میشیم که چجوری خلاصه نویسی کنیم و چجوری اصلا نوت برداریم از مطالبی که یاد میگیریم و کلمات جدیدی که در واقع داریم روشون کار میکنیم و برامون جدیدن چجوری اینا رو بیشتر و بهتر یاد بگیریم. خب همین قضیه که 5 تا کلمه در روز خیلی اوکی، چون هر روز بخواید ریویو کنید هی زیاد میشه. برای همین من پیشنهادم بتونید که با مثلا 3 تا 5 تا هر چیزی که فکر میکنید اول شروع بکنید، به همین روشی که گفتم کلمات رو مثلا بنویسید اون که براتون جذاب بوده، بعد برید سراغ دیکشنری. میتونید خیلی ساده اون سینونیمی که یعنی اون کلمه‌ای که داره در وهله اول خب ببینید که انگلیسی که هم معنیشه بلدیدش یا نه، یعنی هر سینونیمش رو چک کنید ببینید بلدید یا نه. اگه بلد بودید بنویسید جلوش، اگه بلد نبودین دیسکریپشنش رو بنویسید، ولی دیسکریپشن خیلی کوتاهش رو، چون به تجربه هرچی این دیسکریپشن بزرگتر بوده، دیسکریپشن منظورم دفینیشنه، نمیدونم چرا گفتم دیسکریپشن، دفینیشنش هر چقدر بیشتر باشه شما اصلا حوصله نمی‌کنید بنویسیدش و اصلا حوصله نمی‌کنید بخونیدش، چون قراره بعداً ریویوش کنید. مهمه که کوتاه باشه. اگر دیدید دیگه خیلی سخت بود، حوصله نداشتید بخونید و هر چیزی دیگه فارسی بنویسید، دیگه چاره‌ای نیست. چون می‌خواید ریویو کنید بر خودتون سادهش کنید که هر روز انجامش بدید، به نظر من هم فارسی بنویسید شاید خیلی بهتر باشه. بعد از اون یه مثال ازش بنویسید که براتون ساده است و یه مثالیه که خودتون احساس میکنید این رو ممکنه توی مکالمه استفاده کنید. یعنی هر مثالی هم نه، مثلا فلانی فلان کارو کرد شاید اصلا تو ذهنتون نمونه، یا یه تصویر تو ذهنتون ایجاد کنید یا خودتون زیاد استفادهش بکنید. مثلا یه کلمه exhausted به معنی خسته رو مثلا شما کشف کردید، خیلی وقته که احساس خستگی میکنید یا مثلا میخواید به پارتنر زبانتون بگید که مثلا من خستم، مثلا میگید I'm exhausted مثلا. اینو ممکنه زیاد استفاده کنید، به خودتون یا نسبتش بدید، یعنی که یه چیزی باشه که تصور کردنش خیلی سخت نباشه، پیچیده نباشه، چیز کاملا قابل تصوری باشه براتون. به نظرم اینجوری خیلی بهتر میتونید اون، یعنی بر اساس این مبناها اگه بتونید مثالتون رو بنویسید و انتخاب کنید خیلی بهتر باشه. دیکشنری دیکت باکس رو بهتون پیشنهاد میکنم،
خیلی خوبه. من کلا از اون استفاده میکنم چون میتونی مثلا لغاتت رو ستاره دار کنی که سیو کنی، مثلا بعدا بتونی ریویو کنی و اینکه معنی فارسیش هم هست و میتونی چک کنی و مثالای مختلفی هم داره. به اضافه اون مثلا میتونید مثالای مختلف از دیکشنری های مختلف هم توش ببینید. مثلا کمبریج دیکشنری بهش وصله، میتونید مثلا اگه با معنی خودش حال نکردید برید اونجا مثلا اسکرول که بکنید، حالا اینجا نشون میدم، اسکرول که بکنید میتونید برسید به مثلا کمبریج. پس برای مرحله اول اون دیکشنری، اگر دیدید معنیشو دوست ندارید برید کمبریج، معمولا خیلی بهتره مثالاش. اوکی. و اینکه تغییرش بدید، سعی کنید مثاله رو عوضش کنید یه جوری که تو ذهن خودتون موندگارتر باشه و سخت نباشه برای خودتون. مدلی که نوت برمی‌دارید خیلی مهمه. اینکه به نظر من اینکه همون لحظه بتونه چشتون اسکن کنه، در لحظه بفهمه که الان این کلمه جدیده، این مثلا معنیشه و این هم مثالشه، این خیلی مهمه. برای همین پیشنهاد میکنم از رنگ‌های مختلف برای هر سه تا از اینا استفاده کنید. مثلا همونطور که الان دارم بهتون نشون میدم، اینجا من اومدم اون معنی جدیده، اون کلمه جدیده رو اومدم کاملا با مشکی نوشتم، معنیشو اومدم با صورتی نوشتم و مثالش اومدم با آبی نوشتم. کلا تمام صفحاتم این شکلیه. برای همین وقتی میخوام ریویو کنم، نکتهش اینه که وقتی بخواید ریویو کنید باید ساده باشه دیگه. اگه همش یه رنگ نوشته باشید چشتون نمیتونه تشخیص بده این الان چیه، خب، و باعث میشه کلا نمیرید سمتش. برای همین پیشنهاد میکنم که این کار انجام بدید و در فاصله های طولانی، یعنی یه مقداری منسجم، یعنی چیزا رو منسجم از هم بنویسید. مثلا کلمه‌ای که با معنیش نوشتید و مثالش نوشتید و یه جا بنویسید، با یه فاصله یکم بیشتری حالا مثلا کلمه جدید رو بنویسید. باز اینم باعث میشه که شما چشتون تفکیک کنه که اوکی این الان یک کلمه است، این یک کلمه است و باز گیج نمیشید. اینا باز چیزایی که خودم فهمیدم. اینقدر هی نوت برداشتم، هی مثلا پاره پوره کردم، دیدم نمیتونم، جواب نمیده و اصلا ریویو نمیکنم، ولش کردم. ولی با این روش خیلی راحت‌تر مثلا میتونستم که نوت‌هایی که مثلا نوشته بودم و برداشته بودم راحت‌تر بخونم. حالا هر کسی یه تجربه‌ای داره ولی این برای من خیلی جواب بوده و من راضی بودم ازش. خب در آخر میرم سراغ پادکست گوش دادن که چون خیلی چیز ممکن جذابی نباشه ولی چیزی که خیلی کمکتون میکنه لسنینگتون قوی بشه. اگر پادکست به خودی خود براتون جذابیت نداره، من پیشنهاد میکنم که پادکست های تصویری گوش بدید، یعنی اونایی که مثلا تو یوتیوبه. حالا یه چند تاشو براتون میذارم، مثل اوبرمن و علی عبدال و اگر گوش داده باشید دیده باشین، اینا واقعا هم محتوای جذابی دارن و مثلا من خودم اینا رو بیشتر فالو میکنم و دنبال میکنم. اینجوریه که واقعا برام جذابیت داره، نگاش میکنم. باز یه چیزی انتخاب کنید که حالا یا به حرفتون ربط داره یا اینکه براتون جذابیت داره. موضوعشو ببینید دوست دارید یا دوست ندارید. مثلا من به موضوعات رشد فردی خیلی علاقه دارم، همش گوش میدم و اگر که با اون مثلا کسی که داره صحبت میکنه ارتباط برقرار بکنم دیگه کلا همونو گوش میدم دیگه، مثلا سراغ پادکست دیگه نمیرم، کمتر میرم. برای همین این کار میتونید انجام بدید. حالا زیرنویس هم داره توی خود یوتیوب، میتونید فعالش کنید و به همین شکل خیلی ساده، خیلی سختش نگیرید. اگر دید کلا اهل پادکست نیستید همون فیلمو بچسبید، به نظرم خیلی بهتره. خب این از ویدئوی امروز بود. امیدوارم که لذت برده باشین و به دردتون خورده باشه و روشایی که گفتم براتون جواب باشه. بیشتر چیزایی بود که تجربه کردم و امیدوارم که دوستش داشته باشید. فعلا